هلو گایز، خیلی خوش اومدین به این ویدیو. علی اساسات هستم با یه اسمبل دیگه در خدمتتونیم. توی این ویدیو یه سیستم گیمینگ 20 میلیون تومانی داریم، البته بدون کارت گرافیک بچه‌ها. یه سی پی یو AMD Ryzen 5 4650G اینجا داریم که گرافیک آنبورد وگا 8 داره که جزو بهترین گرافیک آنبورد است. میخوایم با همون گرافیک آنبورد براتون تست گیم بگیریم، ببینید که از پس خیلی بازی‌ها برمیاد. حتما ویدیو رو تا آخر ببینید. بعد اینکه این ویدیو رو دیدید، تست گیم این سیستم حتما ببینید. قبل اینکه بریم سراغ معرفی قطعات و بعد آنباکس و اسمبل این قطعات، لطفاً کانال یوتیوب بنده رو سابسکرایب کنید. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید اگه خوشتون اومد. گفتم ویدیو رو هم تا آخر ببینید. نظری، انتقادی، پیشنهادی درباره این ویدیو، درباره ویدیو قبلی، درباره ویدیو بعدی دارید توی کامنت برام بنویسید. خیلی ممنون. خب از سمت چپ من شروع می‌کنیم که میشه از سمت راستش. کیس ماتریکس 50 که من خیلی ارادت دارم، واقعا کیس خوبیه. قیمتش 2,400,000 تومان. 4 تا فن A-RGB داره، 4 تا فنش هم با هم سینک میشه و فن هاب داره و فضای کیبل منیجمنت خوبی داره، پنل شیشه‌ای داره. کلا خیلی کیس خوبیه. البته دو مدل داره بچه‌ها. این مدل که ما گرفتیم جلوش شیشه است، درست میگم؟ بله، جلوش شیشه است. یه مدل داره، مدل مش. این شاید فکر کنید رنگش میشه. نه، اونطوری نیست. جلوش توریه به جای شیشه. اون مدل گردش هوای بهتری داره ولی متاسفانه خیلی گرده خب به خودش میگیره و خب زیبایی شیشه رو نداره. اما مادربردم B550 MA وای فای بچه‌ها. MA وای فای قیمتش روش 3800، 500,000 تومان از MA معمولی گرون‌تره به خاطر همون وای فایش. وای فایی که روی خود مادربردم میزنن خب مدل‌های مختلف داره ولی همشون از این دانگل‌های وای فای کوچیک به صورت USB وصل میشه به سیستم خیلی بهتره. یعنی اگه مادربرد وای فای داره بگیرید بهتره، ولی خب بعضی ما می‌بینیم فرق یه مادربرد وای فای با غیر وای فای 1 تومن میشه، واقعا نمی‌سن. ولی می‌خواستم بگم که انقدر کیفیت داره وای فایش که مثلا 500 تومن اضافه تر حذف می‌کنه. هدر A-RGB داره که RGB اون رو سینک کنه. چیپستش هم B550 هم نسل 4 هم نسل 5 سی پی یو AMD رو ساپورت میکنه. در کل خیلی مادربرد مناسبیه برای این سیستم. اول درباره SSD اون بگم بعد بریم. SSD اونم واقعا SSD به صرفه، خیلی اقتصادی و البته سرعت بالا و کاملی. 500 SSD M2 NVMe گیگابایت داریم. سرعت ریدش 1.8 گیگابایت در ثانیه است. سرعت رایتش 1.2 ببخشید. نسبت به بقیه برندها بخوام با سامسونگ مقایسه کنم، مثلا با 970 ایوی سامسونگ مقایسه کنم خیلی نامردی، چون قیمت این هولوش 1.600، قیمت اون هولوش 2.300 2.400، خیلی اختلاف قیمت بالاست. مثلا 500 گیگاش. به خاطر همین مثلا بیایم با پایینا، مثلا برند پایین مقایسه کنیم مثل لکسار، واقعا SSD خوبیه، 5 سال گارانتی آواجنگ داره. من انتخابم این SSD بود، چون که کنده خدا که می‌خواستیم واسه سیستم بخندیم گذاشت به عهده من انتخاب، من این SSD رو انتخاب کردم. بریم سراغ کولر سی پی یو. کولر سی پی یو رو که قبلا هم آنباکس کردیم، فکر کنم 2-3 باری آنباکس اسمبلش رو دیدید. خیلی کولر سی پی یو خوبیه، واقعا هم خیلی قشنگه. گاماکس GT A-RGB، نه GT A-RGB، GT A-RGB. عرضم به حضورتون که خیلی کولر خوبیه، یه فن خیلی بزرگ داره. RGBش هم که دوباره ادرس فایل RGB و سینک میشه با بقیه RGB های کیستون. یه هم برند دیپکول داره که اونم RGB و خیلی قشنگ میشه. بچه این بسته خیلی گنده که میبینید البته سی پی یو مشخصه دیگه. سی پی یو 4650G پرو رایزن 5 660 12 ترد، سی پی یو معمولیه ولی گرافیک آنبورد خیلی خوبی داره. گرافیک آنبوردش واقعا تو گرافیک آنبوردها خیلی خوبه. زیاد تعریف نمی‌کنم، ان شاءالله تا آخر ویدیو تست گیماشو ببینید که تنهایی قراره برامون گیم ران کنه. رم G-Skill TridentZ غیر RGB، تکرار میکنم غیر RGB. TridentZ RGB حالا چند بار آنباکس کردیم، اسمبل کردیم، دیدید واقعا قشنگه. غیر RGB هاشون دقیقاً همونه، یعنی جزء بهترین رم هایی که میتونید بخرید، مثلا تو فرکانس بالا TridentZ G-Skill عالیه. قیمتش هولوش 3300، 2 تا 8 فرکانس 3200. یه چیزی هم درباره فرکانس رم بگم بچه‌ها، الان سی پی یو مادربرد ما این فرکانس رم رو ساپورت میکنه. شما مثلا اگه مثلا نسل 9 اینتل دارین که مثلا تا فرکانس 2666 ساپورت میکنه، نیاز نیست مثلا 3200 یا 3600 رم بخرید، مگه اینکه مثلا بخواید اورکلاک کنید. اگه نمیخواید اورکلاک کنید واسهتون فرق نداره 2666 بخرید یا 3000 بخرید یا 3200 یا حتی بالاتر. کلا بیشتر از اون استفاده نمیکنه از سرعت رمش. حالا این هم درباره سرعت رم داشته باشیم.
قطعه بعدی و قطعه آخرمون هم پاوره. بچه اوضاع پاور یه ذره بد شده، یه ذره قیمت رفته بالا، مخصوصا پاور کولرمستر موجیشون کم شده. این پاوری که من برای سیستم خریدم واقعا قیمتش خوبه، 1,500,000 تومانه، 500 وات، 80 پلاس هم داره دیگه، نداره آقای فیلمبردار؟ بله 80 پلاس هم داره بچه‌ها. خب این از پاورمون که جزء اقتصادی ترین پاورهای ممکن است برای سیستم گیمینگ. 8 پین هم داره، یعنی حتی اگه بخوایم روی این سیستم گرافیک هم اضافه کنی کافی، لازم نیست پاور عوض شه. خب این بود از قطعات سیستم ها. بریم اول آنباکسشون کنیم دونه دونه و بعدش هم ببندیم روی جو کیسمون. خیلی جو کیس خوشگل میشه، حتما نگاه کنید. Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
خب بچه همینطور که می‌بینید کیسمون آماده شد. خب بریم با هم تستش کنیم ببینیم روشن میشه نه. بچه راستی یه چیزی که من واقعا پشیمونش موقع اسمبل کردن، معمولا کیس‌ها یه دکمه دارن برای ریست. خب این دکمه هم میتونید وصل کنید به فن‌ها به خود کیس که LED ها هم RGB خود فن هم باش مثلا مودهای مختلف باش تنظیم کنید. ولی این کیس حالا سری قبل که اسمبل کردم اینطوری نبود، یه دکمه داره فقط هم واسه LED، اصلا نمیتونی وصل کنی به پایین مادربرد که برای ریست کردن باشه. یعنی الان ما دکمه ریست نداریم. خب اینم از این. چرا همش قرمزه؟ اینم قرمزه. الو. خب بچه امیدوارم از دیدن اسمبل این سیستم لذت برده باشید. حتما تست گیم رو ببینیم این همه از این سی پی و کارت گرافیک آنبوردش که تعریف کردن واقعا چیکار میکنه تو گیم ها. تا ویدیو بعدی خدافظ.